عرض میکنم خدمت شما رفقای عزیز، همبرگر قدیمی ها رو یادتونه؟ کارخونه یا تو این جواب بود 202 101 همبرگر خیلی قدیمی، بهش همبرگر کارخونه ای اصطلاحا تو ساندویچ ها میگفتن. بعد یه مقداری پیشرفت کردش، شدش کباب لقمه 202. 202 هم کباب لقمه زد و همین که برگر داشت. خب میخوام بهتون کباب لقمه‌ش رو یاد بدم. فیلمش رو فکر میکنم 7-8 سال پیش ساختم، اونقدر کیفیت دوربینا پایین بود که اصلا فیلم قابل دیدن هم نیست. تو یوتیوب هم 700 فیلم اومده دیگه، رفته اون پایین هم. این کاغذ مخصوص فره، کاغذ مخصوص فره نیاز داریم، اینجوری به شکل مربع هر اندازه که دوست داشتید ببرید و نگه دارید. حالا این محصول فریز میشه و داخل یخچال میره. اگه فریزش کردید سعی کنید پیاز نداشته باشه، از پودر پیاز استفاده کنید، یا اگرم کردید دیگه نهایتا یه ماه پروندهش رو بپیچید و استفادهش کنید، تمومش کنید. پس این کاغذها رو نیاز داریم. من از اینجا بیارم، اینم یه دونه پیازه ریختم داخل دستگاه، کاملا زدم اینا رو، فشار دادم تو کناره، آبش رفته، آبش باید 100% خارج بشه. بریم سراغ مواد اولیه. سبزی جعفری داریم 15 تا 20 گرم، زیادم نمیخواد از ته ساقه‌هاشو بزنید چون میره این فاین میشه. خب گوشت داریم، گوشت گوساله انتخاب کردم، گوشت گوساله پرچرب، گوسفندی نمیزنم چون فریزم میشه گوسفندی بو میگیره. بس شد گوشت گوساله پرچرب. حالا از هر قسمتی که دوست داشتید استفاده کنید. یه دونه تخم مرغ، پودر سوخاری، البته گوشتمون 500 گرمه، پودر سوخاری هم اندازه 4 تا قاشق نیاز داریم. خب جینجر یا زنجبیل، اینم جوزه، جوزه میتونی از عطاریان بخری، تو ایران بود، همه جای دنیا هم هستش. اینم جوزه هندیه، فلفل سیاه، آنین پادر یا همون پودر پیاز، این خیلی معرکه است و جادو میکنه به خصوص تو غذاهای فست فودی. ارگانو داریم، فلفل قرمز داریم، اینم پودر سیر، سیر تازه به هیچ عنوان بهش نزنید، از پودر سیر استفاده میکنید. فکر کنم یه اندازه یه قاشق چای خوری میخوام و اینم تش مونده، بعد اینم بخرم دوباره. خب نمک داریم، فلفل هم اگه دوست داشتید تندش بکنید میتونید از فلفل استفاده بکنید. خب این از این، و سوسی هم که داخلش میره یه مقدار خیلی کم ورچستر سوس بهش میزنیم، خیلی کم چون نمیخوایم رنگش خراب بشه یا کار خراب بشه. حالا میکسرم یه میکسر خیلی قوی میخوایم و بذارید حالا مرحله آخر چند تا هم حبه یخ نیاز داریم که دماش پایین نیادش. این از این، حالا این از آماده کردنی ها. حالا میریم سراغ ادویه ها. برای 500 گرم بس شد یه دونه پیازی که تو دست جا میشه، میریم سراغ ادویه هاش. برای 500 گرم این قاشق چای خوریه، تو فیلم بزرگ میفته، یه مقداری نصف قاشق چای خوری، بابا چای خوریه دیگه، مردم همه گیر میدن آقا این غذا خوریه، سوپ خوریه. زنجبیل، این مواد رو داخل سوسیس هم اینجا درست میکنن، گریک هم میریزن. خب اینم جوز، یه کوچولو هم جوز میخوایم، جوز هم میره کنار، اینو درش رو با میکنیم دیگه، یه قاشق کامل پودر پیاز و اینم پودر سیرمه، اینم یه قاشق چای خوری میشه، پودر سیر یه قاشق چای خوری و فلفل سیاه خودش هم اومد، اینم فلفل سیاه به اندازه نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه نیاز داریم. حالا حتما پودرشو بزنید چون نمیخوایم زیر دندون بیادش. و اینم از ارگانو، اینم نصف قاشق ارگانو، فلفل قرمز، این فلفل قرمز رو من با پاپریکا میکسش کردم، اینم از فلفل قرمز نوک قاشق و نمک. برای 500 گرم من موادی که داریم به اندازه نصف قاشقم نمک استفاده میکنیم. این از این، موادی رو که باید مخلوط میکردم و اضافه کردم و
اینم بذارید با قاشق براتون بگیرم. همین مقدار یه کوچولو میبینید ورچستر سس که میسازتش. خب حالا میایم سراغ گوشتمون. گوشتمون رو اضافه میکنیم به این شکل. پیازم که آماده است. دستگاه من دستگاه قویه، اینو به راحتی میتونه خوردش بکنه. حالا یه مقداری که اینجا واس کرد و خودشو گرفت اینو میزنم و دوباره برمیگردم. حالا تو این مرحله اینم بردارم. حالا تو این مرحله یه دونه کیسه فریزر نیاز داریم به این شکل. ور میداریم اینو کامل، میندازیم دور گوشت و کامل برش میگردیم. خب حالا میخواییم قالب بزنیم. برای قالب زدنش من تختم رو بذارم کنار. برای قالب زدنش باید سعی بکنیم که گوشت رو به اندازه یک نواخت و یک اندازه داخل فریزر بزنیم. حالا ضخامتش چقدر باید باشه؟ دقیقا به ضخامت بند انگشتتون باید باشه. خب حالا اینو یه دستش میکنیم که همه جا یه ضخامت رو داشته باشه و بعد برشش میزنیم روی کاغذا میذاریم و میره داخل فریزر. حالا اینو آمادش میکنم و برمیگردم. انتهای مشنبا رو به این صورت میبندیم. الان ضخامتش مشخص شد. یه مقداری با وردنه سعی میکنیم که سطحش رو یه اندازه کنیم. همه اینا برای اینه که ما خب قالب نداریم دیگه، این کار قالب رو برامون انجام میده. صاف و یه دست و همچنین فشرده، کاملا فشرده شده. یه ذرم بره جلو و دیگه زیادم بهش گیر نمیدیم. حالا چاقو رو میندازیم به بغل و سعی میکنیم که مشنبا رو پاره کنیم و از روی کار برداریمش. اینم به این شکل. مشنبا قسمت زیریش میمونه و قسمت بالایی رو سعی میکنیم با یه چاقو تیز برش بزنیم و برداریم. این حالا از قسمت برشش. نسبت به اندازه کاغذی که داریم گوشت رو میبریم. فکر میکنم اگه من اینو وسط ببرم عالی میشه. به این شکل هر قسمت رو که بریدیم یه فاصله بینش میندازیم که راحت از همدیگه جدا بشه. ببینید به این شکل. خب حالا میایم یه اندازه هایی میزنیم برای کباب لقممون. اندازه هاشم فکر میکنم این شکلی باشه. خیلی خوبه، دو انگشت. اینم از این و حالا اینا رو منتقلشون میکنیم روی کاغذامون. حالا اینا رو من منتقل میکنم و بهتون نشون. اینم از این مرحله. ببینید خطاشم درست میکنم. این میره دیگه داخل فریزر به مدت چند ساعت میمونه چون گوشت داغه. ببینید حالا برای درست کردنشم اینو کاغذ رو اینجوری میندازید روی پلاستیک. اینها تقریبا یک و دو سه و چهار تاشم میادش. اینو میندازید رو پلاستیک و اینو با دستتون بر میگردونید رو به این ور، یه کاغذ میذارید روش و دوباره برش میگردونید. این از این. اون یکی بسترم آماده کنم و کارو بهتون نشون بدم. کباب لقمه ها آماده شد و اینو فقط یه چیزی بهتون میگم، به هیچ عنوان در جا نپزینش. به نظر من بذارید تو فریزر بمونه و بعد میتونید دیفراستش کنید. البته تو هوای محیط یخشو باز بکنید و استفاده بکنید. آبم نمیندازه، خرابم نمیشه. هر کدومشو، هر چهار تا دونهش راحت، یعنی تو ساندویچ حتی دو تا تیکش هم توی ساندویچ بذارید اوکیه. اما برای هر سروش چهار تا دونه استفاده کنید. بعد ورقه ها رو به این شکل بذارید روی هم دیگه. مثلا میخواید فریز بکنید، من زیپ کیپ دارم این پلاستیکا، اینا رو اینجوری به این شکل میچینم روی هم دیگه. مثلا ما دو نفریم، دو تا ورقش رو میچینم رو هم دیگه و میذارم. یعنی هر پکی که خواستید بذارید مثلا دوتاییش میکنید. موقع فریز کردنش اگه میخواید رنگش خراب نشه، سیاه نشه و
خوش رنگ و خوب بمونه. وقتی که دارید تو پلاستیک میذارید سعی کنید هواشو کاملا در بیارید. اگه وکیوم تو خونه داشته باشید میتونید وکیومش بکنید. آقا دوستتون داریم، دمتون گرم، امیدوارم بزنید عکساشو برام بفرستید. من خیلی حال میکنم میبینم درست کردید. چقدر عکس کوفته بهتون میام، شاید باور بالا 100 تا عکس کوفته برام فرستادن. انگار همه منتظر بودن این فیلم کوفته رو ما آموزش بدیم. دمتون گرم. لینک چاقوارم همین پایین میذارم، خواستید خرید کنید میتونید. خدایا رو نگهدارتون.